دوستان، امروز میخوام اولین آموزش کانالم رو با دستور یک پیش غذای خیلی خوشمزه که سالهای سال پای ثابت سفرمون بوده شروع کنم. اگر برای مهمونی ماهی غذای اصلی باشه، حتما این میگو رو برای پیش غذا درست میکنم. با اینکه مراحل کار رو خوب توی فیلم نشون دادم، ولی باز سعی میکنم نکات مهم و کلیدی رو بهتون آموزش بدم. میبینید سبزیجات ریز خورد میشه به شکل نگینی. قارچ رو من با آب نمیشورم. قارچ بافت اسفنجی داره، آب خیلی زیادی و موقع شستن به خودش جذب میکنه و موقعی سرخ کردن همون آب رو از دست میده با کلی طعم و عطر و مزه. دیگه برای خود قارچ طعم و عطری نمیمونه. پس سعی کنید همین پوست روی رو بگیرید، یا اگر خیلی کثیف بود میتونید با یه دستمال مرطوب، دستمال کاغذی آشپزخونه پاک کنید. حتی میتونید از پایه قارچ در این غذا یا غذاهای دیگه استفاده کنید. خیلی ها دور میریزن. این مقدار مواد برای 2 عدد پیرکس برای پیش غذا در نظر گرفته شده. اگر شما برای غذای اصلی خواستید این غذا رو درست کنید، مقدار رو چند برابر کنید. میگوهایی که من استفاده کردم خیلی درشت بود. به چند قسمت تقسیمش کردم، ولی اگر میگوهای شما ریز بود دیگه لازم نیست ببرید. از 1 قاشق غذاخوری روغن حیوانی استفاده کردم. شما میتونید از روغن مایع، روغنی که مد نظرتون استفاده کنید، یا حتی میتونید از مخلوط کره و روغن مایع استفاده کنید. میدونید کره به تنهایی میسوزه. میگو گوشت خیلی لطیفی داره. اگر شما میگو رو خیلی سرخ کنید، گوشت میگو سفت میشه، حالت لاستیکی پیدا میکنه، به درد نخور میشه. پس سعی کنید همین که میگو رنگ عوض کرد، کمی تفت داده شد، برای پخت میگو کافیه. مخصوصا این غذا که 2 مرحله پخت داره. ما به همین منظور میگوها رو بعد از اینکه تفت دادیم از تاوه خارج میکنیم که دیگه بیشتر حرارت داده نشه. سبزی‌های دیگر رو تفت میدیم. من از همون 1 قاشق غذاخوری روغن برای تفت بقیه سبزیجات استفاده کردم. روغن دیگه اضافه نکردم، چون این غذا با استفاده از خامه و پنیر دیگه چرب هست. دیگه سعی کنیم چربترش نکنیم. قارچ ها آب پس ندادن. میبینید این خوبه، تمام طعم و عطر قارچ تو خود قارچ میمونه. مرحله به مرحله اگر دقت کنید میبینید ته تاوه 1 لایه قهوه‌ای بسته میشه که همینطور بیشتر میشه این لایه قهوه‌ای. با 1 قاشق آب جوش، 1 قاشق غذاخوری آب جوش، این لایه رو از تاوه جدا میکنیم. یا اگر پیازمون خوب آبدار باشه، این خودش خود به خود جدا میشه. میدونید این لایه قهوه‌ای باعث خوشمزه تر شدن سس غذا میشه. مخصوصا غذای گوشتی هم همینطوره. این لایه قهوه‌ای پر از طعم و مزه است، از میگو و پیاز، گوجه، فلفل دلمه‌ای. پس سعی کنید حتما اینو جدا کنید. این غذا با نون سرو میشه. میتونه نون باگت باشه، نون بربری باشه. هر چقدر که ما بعد از پخت در ظرفمون سس خوبی داشته باشیم، به همون اندازم لذیذ میشه، چون همونطور که گفتم با نون سرو میشه. مثلا اگر گوجمون آبدار باشه، به همون اندازه سس خوبی خواهیم داشت.
من گوجه‌های زمستونی داشتم، گوجه‌هام کم آبتر بود. قارچهایی رو قبلا تفت داده بودیم در همین مرحله اضافه می‌کنیم. از یک قاشق غذاخوری سرشیر استفاده کردم. میدونید سرشیر سنگین‌تر و چرب‌تره، برای همین اگر شما از خامه معمولی، خامه سفت استفاده کردید، به اندازه 1 استکان یا خامه مایع به اندازه 1 استکان، نصف لیوان کافیه. تازه خیلی هم بهتره، همونطوری که گفتم خامه مایع یه مقدار این سس بیشتری به ما میده. در آخرین مرحله میگوها رو اضافه کردم که دیگه فقط در حد مخلوط شدم، بیشتر حرارت نبینه که سفت بشه. با دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 20 دقیقه میپزم. ولی خب فرا با هم فرق میکنه، دقت کنید. همین که روی پنیر طلایی شد کافیه. از مخلوط 2 تا پنیر گودا و موزارلا استفاده کردم. میدونید گودا یه طعم تندتری داره، موزارلا طعمش ملایم تره، ولی ذوب خیلی خوب ذوب میشه. برای همین برای این مدل غذاها و پیتزا انتخاب خیلی خوبیه. در آخرم توصیه میکنم که حتما این غذا رو درست کنید. حتی میگم برای کسی که اصلاً میگو و ماهی و غذاهای دریایی دوست نداره هم درستش کنید. اوه ببینید که چقدر توپه این غذا. گفتم هر چقدر که حتی خامتون اگر بخواد مایع باشه، گوجه هم آب بیشتری داشته باشه، باز باعث بیشتر شدن سس این غذا میشه که با نون عالی میشه.